یه حقیقتی است، حقیقتی که قرنها سعی کردن پنهون بمونه. کتابا رو سوزوندن، دانشمندا رو ساکت کردن و یه سوال بزرگ و بی جواب گذاشتن. چرا همیشه عده‌ای بودن که میخواستن من و تو خواب بمونیم؟ جوابش خیلی ساده است، چون میدونستن اگه یه انسان عادی به قدرت واقعی خودش پی ببره، اگه بفهمه کائنات بر اساس چه قوانینی کار میکنه، دیگه نمیشه کنترلش کرد، دیگه نمیشه بهش دروغ گفت. تو این ویدیو میخوایم پرده از 7 راز بزرگ کائنات رو برداریم. رازهایی که از دل متون باستانی بیرون کشیده شدن، از کلام نوابغی که جلوتر از زمان خودشون بودن و حتی از کتابهایی که سالها ممنوعه بودن. این ویدیو یه ویدیوی معمولی نیست، این یه کلیده. بذار همین اول یه چیزو بهتون بگم. وقتی با این 7 راز کائنات روبرو بشی، دیگه نمیتونی دنیا رو مثل قبل ببینی. این سفر شجاعت به قلب آگاهی خودته. پس اگه آماده که اولین قفل رو با هم باز کنیم، تا آخر این ویدیو همراه ما باشین.